سلام دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدین. داریم به عید نوروز نزدیک میشیم و من این روزا حال و هوای مردم و بازار تهران رو باهاتون به اشتراک میذارم. پس با من همراه باشید و لطفاً برای حمایت از من چنل رو سابسکرایب کنید تا با هم به مکانهای بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم. اینجا کوچه مهرانه که بین خیابون معروف لاله‌زار و خیابون سعدی قرار داره. کوچه مهران 200 متر طول داره و جز کوچه های قدیمی تهران محسوب میشه. در انتهای کوچه مهران کوچه برلن قرار داره که جلوتر علت نامگذاری و امکاناتش رو بهتون معرفی میکنم. دوستان، کوچه مهران مرکز فروش لباس زنونه و مردونه، لوازم آرایشی، آینه شمدون و انواع لباس خوابه و برعکس مرکز خرید لوکس و مدرن قیمت‌های خوبی رو برای تمام اقشار جامعه داره. در کنار کوچه مهران کوچه شادی قرار داره که پر از لباس عروس، وسایل سفره عقد، انواع دکمه، مروارید، تاج عروس و لوازم تزئینی مجالس عروسیه. اینجایی که الان هستیم کوچه برلن نام داره و مثل کوچه مهران بیشتر مخصوص پوشاکه، با این تفاوت که چند تا پاساژ معروف مثل پاساژ حافظ و پاساژ پروانه هم در اون قرار داره که مخصوص لباس مجلسی زنونه است. علت نامگذاری کوچه برلن هم به خاطر وجود سفارت آلمانه که در کنارش قرار داره. در گذشته به کوچه برلین هم معروف بوده.
موقعیت مکانی کوچه مهران و کوچه برلن خیلی خوبه و اماکن مهمی مثل سفارت انگلیس، سفارت ترکیه، سفارت آلمان، خیابون لاله‌زار، ساختمون پلاسکو، باغ سپهسالار و تعدادی سالن سینما در اطراف اون قرار داره. به طور کلی قیمت اجناس تو این بازار برای عموم مردم مناسبه، اما متاسفانه به خاطر افزایش نرخ ارز و مشکلات معیشتی امسال جمعیت کمتری رو توی بازارها میبینیم. کوچه برلن هم مثل باغ سپهسالار که روزای قبل معرفی کردم در محدوده طرح ترافیک قرار داره و بهتره که از وسایل نقلیه عمومی برای رسیدن به اینجا استفاده کنید. تاکسی ها و اتوبوس های زیادی از اینجا عبور میکنن و ایستگاه مترو سعدی هم با کوچه مهران حدود 3 دقیقه فاصله داره. دوستان عزیزم، ممنون که از من حمایت میکنید. اگه محتوای چنل رو دوست داشتید لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید تا با هم به مکانهای بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم.